زمانی که از دور به این نگاه کنیم مثل یک کشتی جنگی به نظر می رسد، اما در اصل این یک شهر کوچک است که حال به صورت کامل به ویرانه تبدیل شده است. یک زمان در این جزیره حدود 5000 نفر زندگی می کرد که نه تنها در ژاپن بلکه در تمام جهان به عنوان شهر پر ازدحام شناخته می شد. اپارتمان های وجود دارد که از کانکریت ساخته شدند که تا امروز اسباب و لوازم مردم این شهر در آن موجود است. قسم به نظر می رسد که اهالی این شهر همه چیز را یک باره رها و فرار کردند. اینجا مکتب ها وجود داشت که یک زمان اطفال در آن درس می خواندند و شمول شفاخانه ها، ساختمان های شهرداری، حوض های آببازی، دکان ها و سینما، تمام امکانات در این شهر موجود بود. اما حال تمام این جزیره به شکل شهر ارواح در آمده است. آخر چرا از بین هزارها نفر که اینجا زندگی میکردند حال یکی هم اینجا نیست؟ در اینجا چه اتفاقی افتاده است که ژاپن به مدت 35 سال توریست ها را از اینجا منع کرده بود؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. دوستان، این جزیره به نام هاشیما یاد می شود که از شهر ناگاساکی ژاپن 15 کیلومتر دور در دریای چین جنوبی موقعیت دارد. به خاطر که شکل این جزیره مثل یک کشتی جنگی است، به همین خاطر بالای آن نام جزیره کشتی جنگی را گذاشتند. در این قسمت دریا 500 جزیره وجود دارد که در آن هیچ آبادی صورت نگرفته است، اما داستان هاشیما از همه اینها متفاوت است. به جزایر دیگر اگر نگاه کنید پر از جنگل ها و درختان است، اما در هاشیما جنگلات و درختان تا حد ممکن کم است. جزیره هاشیما در زمان خود در سرعت بخشیدن اقتصاد ژاپن نقش مرکزی داشت که عمده‌ترین بخش آن استخراج زغال سنگ بود. در حدود 150 سال از اطراف این جزیره 16 میلیون و 500 هزار تن زغال سنگ استخراج شده است. این قدر زغال سنگ برای یک ماه تمام هندوستان و برای 10 ماه تمام پاکستان را برق داده می تواند. در سالهای 1800 از هاشیما کمی دور در جزیره تاکاشیما مردم بر روی زمین زغال سنگ یافتند. در اوایل درباره خواص آن معلومات نداشتند، اما بعداً یک شخص به نام کوهیتا تصادفاً طرز استفاده آن را برای گرمایش کشف کرد. از آن روز به بعد مردم جزیره تاکاشیما به جمع کردن زغال سنگ روی زمین پرداختند که از آن برای گرم کردن خانه های خود استفاده می‌کردند. رفته رفته در سال 1850 شهر ناگاساکی به یک بندر بین المللی دریایی تبدیل شده بود. بین ایالات متحده و چین فقط همین بندر هاشیما به توقفگاه کشتی‌های بین المللی کارگو تبدیل شده بود. کشورهای غربی یعنی بریتانیا و آمریکا ماشین کشتی‌های خود را با ماشین‌های بخار تبدیل کردند که برای راه انداختن آنها فقط به یک چیز ضرورت بود که او هم زغال سنگ بود. زمانی که کشتی‌ها در بندر ناگاساکی برای سوختگیری توقف می‌کردند و زغال سنگ زیاد ضرورت داشتند که این زغال سنگ از ناگاساکی کمی دور در جزیره تاکاشیما بر روی زمین افتاده بود. زمانی که تقاضا به زغال سنگ زیاد شد، مردم این جزیره به استخراج آن از زمین پرداختند. رفته رفته از تاکاشیما زغال سنگ خلاص شد، پس به جستجوی زغال سنگ در جزایر اطراف پرداختند. در بین همین جزایر هاشیما تنها جزیره بود که زغال سنگ خیلی زیاد داشت. در آن زمان برای استخراج زغال سنگ از روش‌های قدیمی استفاده می‌کردند که در زیادتر آنها دست‌ها استفاده می‌شد. برای رفع این تقاضای موجود دست‌های کافی وجود نداشت. به همین خاطر در قرن 19 میتسوبیشی جزیره هاشیما را خریداری کرد. در آن زمان میتسوبیشی یک شرکت کشتیسازی بود که توانست در جزیره هاشیما استخراج زغال سنگ را به روش صحیح آن شروع کند. میتسوبیشی برای کارمندان خود خانه نیز ساخت و برای جلوگیری از آب دریا دیوار محافظ در 4 اطراف جزیره نیز ساخت که به همین خاطر این جزیره امروز به صورت یک کشتی معلوم می شود. در سال 1916 حدود 3000 نفر در اینجا زندگی میکرد که سالانه 150 تن زغال سنگ استخراج میکردند. جزیره هاشیما خیلی کوچک است، به همین خاطر میتسوبیشی در اینجا آپارتمان‌های چندین منزله کانکریتی ساخت تا کارمندان زیاد با خانواده‌های خود اینجا زندگی کنند. این ساختمان‌ها در آن زمان بزرگترین ساختمان‌های کانکریتی ژاپن به شمار می‌آمد، لیکن باز هم برای زندگی کوچک بود. بعد از آن تعداد کارمندان در اینجا زیاد شده رفت و میتسوبیشی نیز در اینجا ساختمان‌های زیادتر ساخته می‌رفت. به همراه همینها مکتب‌ها و محلات تفریحی برای اطفال و بزرگان ساخته شد. در سال 1941 استخراج سالانه زغال سنگ از جزیره هاشیما به 410,000 تن در سال می رسید که روز به روز رو به افزایش بود. در سال 1959 نفوس این جزیره به 5200 نفر می رسید.
اگر به نقشه نگاه بیاندازیم تمام این جزیره 15.5 هکتار زمین را در بر گرفته بود. طبق محاسبه می توان گفت که در 1 هکتار زمین 335 نفر زندگی می کردند. این قدر آبادی پر ازدحام تا به امروز در جهان نبوده است. اگر پر جمعیت ترین شهر جهان چین را در نظر بگیریم، در چین 84 نفر در 1 هکتار زمین زندگی می کنند، در حالی که در هاشیما 335 نفر در 1 هکتار زمین زندگی می کردند. طبق گفته کارمندان در یک اتاق در آنجا 3 نفر زندگی می کردند، در حالی که جا فقط برای 2 نفر بود. نفر سوم در آلماری می خوابید. درباره معدن باید گفت که معدن را 1 کیلومتر زیر زمین حفر کرده بودند، جایی که درجه حرارت 35 درجه سلسیوس و رطوبت 95% هست. کار کردن در این شرایط سخت به هیچ وجه خالی از خطر نبود. چندین نفر از کارمندان در حال کار در جزیره هاشیما جان خود را نیز از دست دادند، تا این حد که در زمان جنگ دوم جهانی اولا از زندانیان چینایی و کوریایی به صورت اجباری در استخراج از معادن استفاده می‌کردند، که به همین خاطر تمام دنیا تا امروز ژاپن را مورد انتقاد قرار می‌دهد. بعد از ختم جنگ دوم جهانی زمان تخت امپراتوری ژاپن بر روی دیگر شد. برای اینکه کارمندان از دولت برداشت درست داشته باشند، برای آنها سینما، ژیمنازیوم، مکاتب و مکان‌های تفریحی ساختند. تمام این امکانات را برای کارمندان رایگان در اختیار قرار داده بودند، مگر در مقابل از آنها در تعمیر و نگهداری جزیره کمک گرفته می‌شد. در اینجا آب آشامیدنی از ژاپن انتقال داده می‌شد که بعدها پایپلاین های ساخته شد که آب آشامیدنی به موقع به این جزیره می رسید. در سال 1960 جزیره هاشیما در اوج خود قرار داشت که اقتصاد ژاپن از آن خیلی رشد می کرد، لیکن این زمانی بود که استفاده از ماشین های بخار در جهان رو به کاهش شد. زغال سنگ را برای محیط زیست و صحت مضر قرار داده و جایگزین آن تیل را به بازار کشیدند. همین فاکتورها تقاضا برای زغال سنگ را در بازار بین المللی کاهش داده رفت و آهسته آهسته معادن زغال سنگ بسته شده رفت. در جزیره هاشیما استخراج زغال سنگ از قبل خطرناک بود، چون از 4 طرف با بحر چین جنوبی احاطه شده بود که هر زمان شاهد سیل‌ها و طوفان‌های شدید بود. میتسوبیشی در 4 اطراف جزیره دیوار محافظ ساخته بود، اما در اثر این طوفان‌های شدید هر بار این دیوار شکسته می‌شد که بازسازی آن مصارف اضافی را در بر داشت. نظر به همه این دشواری‌ها، معدن زغال سنگ هاشیما دیگر سودآور باقی نمانده بود. در سال 1970 میتسوبیشی 2000 کارمند را اخراج و یا در بخش‌های دیگر این شرکت خارج از جزیره مصروف به کار کردند. بالاخره در 15 جنوری سال 1974 کمپانی به صورت رسمی معدن زغال سنگ هاشیما را بسته کرد. هزارها کارمند بدون شغل و زندگی این جزیره را شب و شب ترک کردند. در تاریخ جزیره هاشیما یک نسل مکمل انسانها در اینجا بزرگ شده بود که همه این خاطرات را ترک کرده از اینجا رفتند. امروز جزیره هاشیما در دریای چین جنوبی یک منظره ترسناک و خالی از سکنه را نشان می دهد. برای مدت چندین سال دولت ژاپن این جزیره بسته نگه داشته بود و کسی که این را نقض میکرد سخت‌ترین مجازات را در قبال داشت. بعض مردم به این نظر هستند که ژاپن در اینجا حقیقت کار اجباری را از دنیا پنهان میکند، لیکن ژاپن میگفت که این قانون را برای جلوگیری از دزدی از این جزیره ساخته است. جزیره هاشیما در قرن 21 دوباره کشف شد و در بین کسانی که علاقمند داستان‌های ارواح هستند به نام شهر ارواح شناخته می شود. در سال 2005 ژاپن جزیره هاشیما را برای توریست ها باز کرد. مقامات تلاش های زیاد برای بازسازی این تعمیرها کردند، اما نظر به اینکه کانکریت ها خیلی سابقاً و هوا نیز مساعد نمی باشد، امکان تعمیر دوباره کم است. تعداد از ساختمان ها در اثر طوفان و گردبادها فرو ریختند و تعداد دیگر در حال فرو ریختن هستند. فقط یک قسمت این جزیره را بازسازی کردند که توریست ها تا همانجا اجازه رفتن دارند. این شهر ارواح توجه خیلی از فیلمسازان را جلب کرده است. در سال 2009 سریال تلویزیونی زندگی بعد از انسانها در این جزیره فیلم برداری شده است. در سال 2011 قسمت‌های هیجان انگیز فیلم اسکایفال از سلسله فیلم‌های جیمز باند نیز در این جزیره فیلم برداری شده است. در سال 2009 ژاپن درخواست ثبت جزیره هاشیما را در میراث‌های فرهنگی یونسکو کرد، لیکن کره شمالی و کره جنوبی به همراه چین در مقابل این درخواست واکنش‌های شدید نشان دادند. آنها می‌گفتند که این کار بازی با احساسات و تعداد مردم است
که از اینجا زنده برآمدند که برای کار اجباری از آنها استفاده می شد. بالاخره توافق همه اینها بر این شد که ژاپن باید کار اجباری در سال 1940 را بالای زندانیان بپذیرد و همچنان در سازمان میراث‌های فرهنگی نیز از این مسئله یاد شود. امیدوار هستیم که این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد و مثل ویدیوهای دیگر لایک و سابسکرایب نمایید.